دست غیرتمند ایرانی گرم کار می شود و در فواصل معین چانه هایی به طول 14 تا 15 متر می نشاند تا با انفجارهای عظیم زمین راز دل خیش را آشکار کند. پس از انفجار سنگ و خاک سرشار از منابع و مواهب با بیلهای مکانیکی بر دوش کامیون‌های سنگین نهاده می‌شود و بدین ترتیب روزانه بالغ بر 65,000 تن سنگ سولفوری با عیار متوسط 0.6% توسط این کامیون‌ها حمل و به داخل سنگ شکن اولیه تخلیه می‌گردد که ظرفیتی برابر با 5,000 تن در ساعت دارد. در این قسمت چه بسیار سنگ‌های عظیم که خرد شده و اندازه‌ای برابر با 20 سانتی متر می‌یابند. سنگ‌های خرد شده با نوار نقاله‌ای به طول 1.5 کیلومتر به کارخانه تغلیظ می‌رسند و در این قسمت ابتدا به سنگ شکنه مخروطی سرکوتا وارد می‌شوند تا دیگر بار تحت فرایند خردایش قرار گیرند. خاک حاصل از این مرحله با نوار نقاله حمل و همراه با برخی مواد افسودنی وارد آسیاب‌های گلوله‌ای می‌شود تا نرم شده و برای سایزبندی به هیدروسیکلون ها منتقل و از آنجا به سلول های رافر ارسال گردد. محصول ارزشمند این سلول ها کنسانتره است که به سوی سلول های کلینر و بعد به سلول های ری کلینر می رود. کنسانتره مس مولیبدن از این نقطه به سمت تیکنر مس مولیبدن رفته و از آنجا رهسپار کارخانه مولیبدن می شود. در این هنگام کنسانتره مس جدا شده از مولیبدنیت به صورت دوغاب وارد تیکنرهای مس می شود و پس از انجام فرایند فیلتر و خشک شدن یا در انبار کنسانتره آرام می گیرد و یا به محل اختلاط و آماده سازی. در فرایند پر عیارسازی کارخانه تغلیظ شماره 2 پس از فرایند و خردایش از طریق سرریز هیدروسیکلون به سلول‌های فلوتاسیون رافر وارد شده و کنسانتره حاصل از آن بعد از خردایش مجدد به کلینر منتقل می‌گردد. کنسانتره حاصل از این مرحله به سلول فلوتاسیون ستونی انتقال می‌یابد و از آنجا راهی تیکنر مس مولیبدن و پس از آن کارخانه مولیبدن می‌شود. پس از استحصال مولیبدن کنسانتره مس حاصل آمده وارد تیکنر مس شده و از آنجا به واحد فیلتر فشاری منتقل می‌گردد تا کنسانتره مس خشک شده و مسافر کارخانه ذوب باشد تا در آنجا بگدازد و همچون رودی سرخ جاری گردد. کنسانتره مس مولیبدن پس از آبگیری در تیکنرهای مس مولیبدن وارد کارخانه مولیبدن می‌شود. در این مرحله پس از فلوتاسیون کنسانتره مولیبدنیت در می آید و پس از خشک شدن در بشکه های مخصوص بسته‌بندی می شود. اینجا کارخانه زنب مس سرچشمه است، همان جا که دستان غیرتمند ایرانی با حریق و حرارتی تصور ناشدنی گره می خورد و پس از تلاشی دلیرانه فلزی سرخ فام را به پیش دیدگان عرضه می دارد. محصول کارخانه ذوب سرچشمه مس آنودیست. کنسانتره حاصل از کارخانه پر عیارسازی پس از اختلاط با کمک ذوب مناسب به کوره های انعکاسی منتقل می شود. سپس مات مس حاصله جهت خلوص هرچه بیشتر به بخش تبدیل انتقال می‌یابد. حالا نوبت آن رسیده تا مس بلیستر حاصل آمده به منظور تصفیه حرارتی به کوره‌های آنودی ارسال گردد. آن بر پیکر قالب هاست. محصول کارخانه ذوب به صورت آنود ریختگری می شود که وزن تقریبی هر یک در حدود 345 کیلوگرم و عیار آن به طور تقریبی 99.65% است. در کارخانه پالایشگاه مجتمع مس سرچشمه 1000 حصری الکترولیز چشم انتظار آنود ارسال شده از کارخانه ذوب هستند تا آنها را تحت عملیات پالایش الکترولیتی
به روش استارتینگ شیت قرار دهند. در همین جاست که این فلز سرخگون عیاری افزونتر می‌یابد و کاتود مسی با خلوص 99 ممیز 99% مطابق با استاندارد ASTM B115 تولید می شود که بخشی از آن در بازارهای داخلی و خارجی عرضه و بخشی دیگر از آن در واحد ریختگری به مصرف می رسد. در ریختگری کام نازک و نازکتر شده و به یک مفتول 8 میلیمتری بدل می گردد. این محصول پس از ورود به خط اکسید زدایی به شکل کویل 5 تنی بسته‌بندی می شود. این شمش‌های سرخگون حاصل همت و مجاهدت خستگی ناپذیر کارکنان ریختگری است. در ریختگری نیمه پیوسته شمش تخت اسلب با 5 تن وزن و شمش استوانه بیلت که وزنی برابر با 3 تن دارند مهیا می گردند. هر یک از این محصولات مطابق با استانداردهای ASTM B5 تولید می شوند. روش انحلال توده‌ای یکی از روش‌های هیدرومتالورژیک برای استحصال مس از کانسنگ‌های اکسیدی و کربناتی است که در معدن اکسیدی در محل آن را تحت پاشش یک محلول اسیدی قرار می‌دهند تا مس موجود در آن به صورت سولفات مس محلول درآید. آنگاه محلول خارج شده را به واحد استخراج با حلال ارسال می نمایند تا مس به صورت انتخابی استخراج شده و به یک محلول اسیدی دیگر که الکترولیت واحد احیای الکتریکی را تشکیل می دهد پس داده شوند. در این واحد مس به صورت کاتود با ASTM B115 تولید می شود. کاهش منابع پر عیار سولفوری، افزایش هزینه‌ها و دغدغه حفظ محیط زیست، کاربرد روش‌های پیرومتالورژیک را رفته رفته محدودتر می‌سازد. اما اندیشه پویا و آینده‌نگر مدیران و دستان پرتوان کارگران در مجتمع مس سرچشمه هماره جویای راهی تازه بود. تحت مطالعه و بررسی قرار گرفت. بدین ترتیب از سال 1380 استحصال مس از کانسنگ‌های سولفوری کم عیار از طریق انحلال آنها همراه و یا جدا از کانسنگ‌های اکسیدی با بهره‌گیری از فناوری بیولیچینگ آغاز شده است. متخصصان و کارشناسان مجتمع مس سرچشمه از پس 3 دهه فعالیت کارخانه ذوب دانش و تجربه 30 سال اندوخته و در پی این آگاهی و تخصص بر اجرای طرح توسعه ذوب مس سرچشمه مصمم هستند. این طرح که از اواخر 1385 آغاز شده، پایداری و تداوم تولید، افزایش تولید، تقلیل میزان آلودگی‌های زیست محیطی و همچنین کاهش هزینه‌ها را چشم‌انداز آتی خیش قرار داده و از طریق احداث، تجهیز، تعویض وسایل و ماشین‌آلات نهایت تلاش خود را در این باره مبذول می‌دارد.